طلب دعای مادر. ایا مادر، ایا مادر، دعاخواهم دعاخواه، دعای خیر بنمایم سحرگاه، که تا هستم بر راه زندگانی، بود راهم سفید و صاف چون ماه. دعا بنما که باشم خانه آباد، نمایم بر کسی محتاج امداد. چو گیرم دست محتاج یتیم، خدا راضی شود خلق خدا شاد. دعایم ده که باشم از خطر دور، بتابد بر سر من خانه نور. بگردد دوستدارم خلق عالم، شوم با نیک نامی شخصی مشهور. دعایم ده که باشم راست رفتار، نبیند مور زیر پایم آزار. به نیکی راستانم یاد آرند، بباشم راستی را نام بردار. دعایم ده که گردد فیضم افزون، پناه یابم ز بدکرداری معلوم. به دست خویش رزق خود بیابم، نباشم هیچ گه محتاج هر دون. دعایم ده نباشم نامسلمان، نگردم پیبند مکر شیطان. دعایم ده که از فضل دعایت، شوم من پاسدار دین و ایمان. دعایم ده که نیک اندیش باشم، اگر نوشم همه بینش باشم. ز عیب دیگران پوشیده چشمم، پی اصلاح عیب خویش باشم. دعایم ده که بی آزار باشم، با پاک و پاس یاران یار باشم. اگر پاس به یاد حق بخوابم، دیگر در ذکر حق بیدار باشم. دعایم ده که علم آموز باشم، به ملک و ملتم دلسوز باشم. به ناس علم بر یک پا ایستاده، به شمع شب همه همسوز باشم. دعایم ده ایا مادر دعایم، شود تا که دعایت رهنمایم. چراغ راه می گردد همه عمر، بپاشد نور بینم پیش پایم.